آزادی نور دل زهرا مهی تابان آزادی شد کشته شاهدی حسین سلطان آزادی شد کشته شاهدین حسین سلطان آزادی شد کشته شاهدین حسین سلطان آزادی خونه حسینی ما خونه حسینی ما درس جهانی داد درس جهانی داد از بر ما تا ما بریم ایمان آزادی از بر ما تا ما بریم ایمان آزادی شد کشته شاهدین حسین سلطان آزادی کشته شاهدین حسین سلطان آزادی خوشنودی سوار سالار شهیدان صلوات بلند شد صلوات دوم رو بلندتر ختم نمایید اللهم صل علی محمد و آل محمد جواب نوهم السلام السلام ای حسینم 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 پیکرت غرق خون در بر من پیکرت غرق خون در بر من سرور و رهبر و یاور من سرور و رهبر و یاور من بشنوی ناله احمر من بشنوی ناله احمر من ناله و گریه مادر من از غمت نوحگر از غمت نوحگر ای حسینم السلام السلام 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 ای حسینم ای عزیز دل جان زینب ای عزیز دل جان زینب قوت و قلب پشمان زینب قوت و قلب پشمان زینب آفتاب درخشان زینب آفتاب درخشان زینب خیز بین چشم گریان زینب مهر درخشان مشرقینم السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم خواهرت تا به هجران ندارد خواهرت تا به هجران ندارد همدم جز یتیمان ندارد خواهرت تا به هجران ندارد همدم جز یتیمان ندارد چاره خیر و افغان ندارد اشک دیگر به چشمان ندارد السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم یاورم در بدن سر ندارد یاورم در بدن سر ندارد
جای سالم و پیکر ندارد جای سالم و پیکر ندارد کون جامت و برتن ندارد قاسم و قون و جعفر ندارد قاسم و قون و جعفر ندارد السلام السلام ای حسینم السلام السلام ای حسینم برای خوشنودی روح امواتتان صلوات دومی را جلیتر خلق کنید. برادران یک دونه موبیل سامسونیک دیروز پیدا شده، یک دونه